اول خود تشکر که اتاق را ساختین. یک خویستن که می سیاست ها و تحلیل های دنیا و سوشل میدیا بسیار زیاد شده. هر کس که یک خبر بشنوه و خبر را ترجمه میکنه، فکر میکنه که ما تحلیل میکنم. یک دو مردم ژورنالیست هستن، یک دیتا برشان میای، فکر میکنه ما تحلیلگر هستیم. سه یک نفر در حکومت یا در دولت کار میکند، فکر میکنه که ما سیاست مدار شدیم. سیاستی تو آسان چیزی نیستن مثل که مردم فکر میکند. ما میم با چی ایران اکثر سیاست های تر می باشه مثل خواب را که میبینی تعبیرایشان سرچپه می باشه. میگه اما گفتی آمیانه. ما مردم وقت چی میکنیم؟ تحلیل میکنیم که تمام چیزا در تلویزیون باشه یا در تویتر باشه، با سرمی گپ زده میریم از می خاطرش که هر روز کشورهای ما و شما سقوط است. و ما مردم عام را نمیگم، وزیرای ما میتور هستند. تا رئیس جمهورای ما در سرحد بسیار زیاد ضعیف قرار دارد و ای بسیار خطرناک هستند با مجامع ما و شما. ما اگر شاید با پاچایتا آمده باشه در موتاقه ما 2 سال 3 سال پیش گفته بودم سر ایران حمله میشه و چی میشه، چطور میشه. یا در مورد پاکستان و افغانستان ما تمام گپا را در موتاقه ما گفته بودم. و مشکلی جاستن که شما مردم اکثرتان پشتو را نمیفهمین، روزه که بین فکر میکنین که ما مردم جنگ داریم. صدای ما ترغور هستن، ما جنگ نداریم، گپ میزنیم. هم یک باچایتا هستن کمی گپا را میفهمه. خوب، اول خویستن که اگر ایران سقوط میکنه طالبان سقوط میشه. یک خلاص فعلا طالب و ایران اینطور با یک دیگر چسبیده که دیگه هیچ دوستی در منطقه طالب نداره و نی حمایگر داره بدون اخوندهای ایران. حتی تا این سرحد که سیکیوریتی و امنیت امیرالمومنین را امیال ایران به دوش دارد. حتی مخانه هایشان و جایشان جور میکنه. اینیم یک جنجال طالب و پاکستان هستند که چرا ایران قدر پیش هستند و دلیلش هم ما بر شما بگویم که چرا. ما در افغانستان 2 نوع طالب داریم. امی طالبا که است با 2 حصه تقسیم میشه. یک طالب جنوب و جنوب ختیز افغانستان است که حقانی هستند. یک طالب هیبت الله است که امیر مومنین است که از غرب افغانستان هستند. امیر هیبت الله از فراس و فرا مرز دارد امر ایران. اگر شما برین تمام فرایی ها یا نورزی هایی که در افغانستان زندگی می کند، یا امر ایران 100 سال 200 سال 400 سال هستند که دارد. از امی خاطر هستند که آمریکایی سر نورزی های افغانستان زیاد باور نمی کنند، به خاطر که میگه شما امر ایرانی ها دارین. این یک سیناریو جغرافیای افغانستان هستند که چرا امی غرب طالبای غرب امر ایران زیاد خود ساخته، به خاطر امی جغرافیا و به خاطر ارتباطات سابقه شان هستند که در اوجه یا بسیار نفوذ داره. ایران در جلال آباد نفوذ ندارد بیازو، مگرم در فرا و در طرفای بادغیس و طرفای نمروز و طرفا داره که امرایشان سرحد داره. یک دو چی میشه؟ بعضی مردم در ایران ناق بسیار خوش هستند. مثلا پارلمان آمریکا گفته میره که ما ترامپ را محاکمه میکنیم. ترامپ حق ندارد که با ایران جنگ کند. ترامپ باید جنگ ایستاد کند. این مردم هم میگه، امریکا هم میگه که ما باختیم، ما تکله نیستم، ما میزایل ما خلاص میشه، چطور و چنان. این گپا را به افغانستان میگفت. پس از ایرانی ها و دیگه مسلمان ها چک چک میکنه، بم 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 امریکا را شکست دادیم. ما در امریکا زندگی میکنم. آمریکایی ها را باید بشناسین. در قانون آمریکا این از هر وقت که آمریکا سر دیگه کشور تجاوز میکنه، حمله میکند، باید از کانگرس اجازه بگیرد، اجازه رسمی کتبی. مگر می کار هر وقت که سر کدام کشور حمله کرده از کانگرس اجازه نگرفته.
بوش اجازه نگرفته، سر عراق که حمله شد، سر افغانستان حمله شد، سر ایران حمله میشه. هر وقت که حمله میشه یا میگه که اینی حمله را ما تایید نمیکنم به صفت ملت، این حمله را که سر کشور شده ما به صفت کانگرس تایید نمیکنم. چرا این گپ میزنه؟ به خاطر از این گپ میزنه. خوب گوش کنین که اصلی چیشه ما بر شما میگم. به خاطر اگر کانگرس بر رئیس جمهور کشور بگوید که بله شما حق دارین که سر ایران حمله کنین، ای به این معنی استن که ملت خود را در جنگ دخیل ساخت، چون کانگرس نماینده های ملت هستند. اگر ملت بگوید با کانگرس، کانگرس بگوید برای جمهور که برو سر ایران حمله کو، پس ایران و تمام کشورها حق دارد که جنرال پبلک امریکا را بکشه. به خاطر ازی برش میگه که اخلاقا تو به سناتورتان رای دادی و سناتورتان گفت که برو مردم افغانستان و ایران را بکش. تو اینی کار کردی، پس ما حق دارم که تو اولاد ما را بکشیم، اولاد تو را بکشیم. جنگ با از نظامی به ملکی تبدیل میشه. پس یا چی میکنه؟ در پشت سر صحنه امر یک دیگر گپ داره، مگر برای جمهور میگه که تو ابسولوت پاور که داری به صفت قماندان سرآلا، از امو استفاده کو. و این میتونه که از امو استفاده کنه، مگر غیر قانونی میره. با امریکا غیر قانونی است. سر افغانستان که حمله کرد، کانگرس برش اجازه نداد، پس چرا کانگرس پیسیشن اپروو میکنه؟ 3 تریلیون دلار برشان اپروو کرده میره، مگر هر وقت اینی اعلامیه را میته که ما اجازه ندادیم. اجازه ندادی، مگر هر چیز چه سپورت میکنی. خب با ایران چی کار میکنه حالی که با افغانستان نکرد، با عرب نکرد، با دیگه کشورها نکرد؟ به خاطر اینه که ایران برد. خب اینی جمله پاچه تا بسیار مهم هستند. اگر امریکا بیعقل باشد، اگر امریکا سیاست را نداند، امریکا باید نظام ایران را این ترکی چنج کنه که تنها سرهایشان از بین ببره، یگانشان بکشه، دیگهشان استفا بده و رضا شاه پهلوی یا هر کس باشه بیا و قدرت را بگیره. اینی ناکامی امریکاست. به خاطر چی؟ تا بیروکراسی و تمام، چون اخوندها در ایران 50 سال کم و بیش اونجا سیستم را کرییت کرده، یک سیستم را جور کرده. خانه سامان نفر ازی هستند، یک چوکیدار نفر ازی هستند، سپاه پاسداران جور کردن، امنیت قوی دارد، وزارت دفاع قوی دارد، استخبارات قوی دارد، تمام ادارات امر عزیز. امی پاچا بچه پاچا سر کس است، هیچ قدر بیعقل است. ببخشین اگر کس طرفدارشان هستین. تو میتانی که در ای بیروکراسی بری و اینی 50 نفر کشته شود، تو بیروکراسی را پیش برده میتانی؟ تو کار کرده میتونی از این مردم؟ تو کار کرده میتونی؟ چرا نور محمد ترکی در افغانستان کشته شد؟ و خاطری که سیستم در دستش نبود. چرا ما مردم نمیتونستیم که وزیر داخله خود را با افغانستان مقرر میکردم؟ او کار کرده نمیتونست. 6 سال پنشیری ها در وزارت کار کرده بود، یا 10 سال بگویی مکزیمم. 10 سال پنشیری ها سر ادارات امنیتی حاکم بود. بعد از 10 سال هیچ رئیس جمهور و امریکایی نتانست که ادارات امنیتی از پنشیریا بگیره. وزیر روان میکردی وزیر دفاع را به صفت وزیر دفاع، اموج موینش مخالف بود، تدارکاتش مخالف بود، استخباراتش مخالف بود، جنایش مخالف بود، دیگه مردمی خرد و ریزیش مخالف بود. وزیر برای جمهور میرفت که من اینجا کار کردن نمیتونم. انوایرمنت کار کردن بر ما کنتامینیتد است. ما کشته میشم در این وزارت و کشته میشد. پس یا صلاحیت ندارم باید همینجا قرار بشینم یا مرا میکشه. اگر امریکا سیستم را ویران نکنه با ایران، گوش کنین، مینو تم گوش کو، گردآفرید تم گوش کو. ببخشین تم میگم به خاطر که مادری رسه یاد ندارم. به خاطر ازی که امریکا میخواه یک خانه جنگی شروع شه به ایران. از همین خاطر کانگرس برش میگه تو که دیگه تو جنگ نکو. امریکا باید دیگه جنگ نکنه. اسرائیل کمتون بکنه نکنه. باید 1 تریلیون دلار بودجه را بده به ایران، به مردمش، و شاید سکتور خصوصی را هایر کنه که به ایران جنگ کنه.
یا میخواستن که جای ناخون برخورد پیدا کنه که در ایران چطور خانه جنگی شروع شد و خانه جنگی را زیاد نفر کار نداره، چریکی عملیات که پیسه باشه. 1000 نفر، 5000 نفر، 10000 نفر کفایت هستن که در ایران جنگ باشه، تنها بدامنی باشه، جنگ باشه، یک دیگر کشتن باشه، اختطاف باشه، چور باشه، چپاول باشه، امریکا و اسرائیل باشه و ما افغانستان از این طرف مداخله کنیم، پاکستان از این طرف به خاطر بلوچ خود مداخله کنه، عربا به خاطر دین خود و شیعه و سنی خود مداخله کنه، ترک به خاطر کرد خود مداخله کند. امی تمام مردم را تشویق کرده میره که برین به ایران و پیسه را به امریکا و اروپا چی میکنم مصرف کرده میره. امی ایران را برتن اقا تکه تکه کنه. اگر ایرانی ها هوشیار می بود، باید نظام پیش از اینکه سرش حمله شوه باید نظام تغییر میداد. به خاطر از که تو سیستم نگاه کو، تو ملت تا نگاه کو، تو خاک نگاه کو، تو نمیتونه هیچ کسم که از تو سیستم بگیره. تو سیستم جور کردی، همین سیستم که جور کردی لول بته تا کی بگو بیا هر کس که میه بیا، یعنی هر کس همه زیر دست توست. به خاطر ازی که بیروکراسی و همین سیستم در دست خودتان است. مثل که موتر اشترنگ در دست دیگه نفر باشه، دیگه تمام چیزا بریکم در دست توستن، اکسلیتر هم در دست توستن، چوکیم در دست توستن. یک نفر هستن سر اشترنگ چی کنه؟ رو برو بره دیگه خلاص. اگر ورسم میره تو برشن در گیر مندازی، اگر پیش رو میره تو امرایشان هستی. خب گپی آخری ماست جناب پاچایتا. در ایران جنگ های خانگی شروع میشه و این خطرناک است به ایران، بسیار خطرناک است. اگر زود نمی سیستم تغییر کرد، خو کم ایرانی میموره. مثلا در 2 سال تغییر خورد، باز به نفی میفهمین. به صفت مسلمان روزه دانیم، به صفت مسلمان اگر ما کمی سیمپاتی و همدردی هم را ایرانیا داشته باشیم، باید ایران زود سیستمشان تغییر بکنه، باید نظام زود تغییر بده. کی نظام زود تغییر داد ایران میمانه، همینطور قوی است، همینطور قوی میمانه. امریکایی باشه دیگه باشه در اوجه فوت سولجر خود روان کرده نمیتونه، پس در دست ایرانی ها می باشه، یا اکس ایرانی یا وای ایرانی، پروا نداره. اگر سیستم را تغییر نداد و یا گفتن که ما به جنگ میروم، مثل که امیال در جنگ هستن و ایره به خانه جنگی شروع شد، استخبارات و گپا داخل شد، پس ایرانیم تباس، ایرانم تباس و زیاد چانس است که ایران تجزیه شود. چون ایران مثل افغانستان و حتی از افغانستان که در زیاد ولنریبل است. او طرفشان کرد هستند، دیگه طرفشان بلوچ هستند، دیگه طرفشان دیگه مردم هستند و مردم با 50 سال در بینی رسیده، در بینی رسیده، از ملام رسیده، از مذهبی جنجال هم از ایران زیاد هستند که امرای سنی و شیعه بسیار جنجال کلان دارد، ترک امرای فارسی ها جنجال کلان دارد و دیگه گپا حتی زبانی فارسی را زیر خطر قرار دارد اگه این کار را شود. پس منظور ما است از این گپ اول خویی که به خاطر افغانستان سقوط ایران به خاطر افغانستان خوب هستند. بسیار زیاد مربوط باشین اگه شما فرضی از ارزا میشین، به خاطر ازی که نفرای ما را شما تقویه میکنین. اگر شما از پیشن بشینین، امی ایبت الله به امریکا گوش میکنه، امر امریکا جور میه، امر امریکا جور آمد، ما پاچایتا میرم در افغانستان قرار وزارت خود میگیریم، کار خود میکنیم. شما برش گفته میرین که امر امریکا جور نشو، ما در پالویتان هستم، تو مسلمان هستی، من مسلمان هستم، تو ملا هستی، من ملا هستم، تو ماخوند هستی، من ماخوند هستم، تو ممیتور هستی، من یکی بیا بر توم ضرر است بر من. دیگه 70% طالب امریکا جور آمده و جور میه. تنها طالبای غرب که قوی هم هستن به خاطر ایران امریکا جور نمیشه. پس اگر ایران در جنجال باشه، در این روزه جنجال سیاسی، بر ما خوب هستن که سر طالبا فشار زیاد میشه، یا میره غرب معامله خود جور میکنه. ما یک دموکراتیک استیت داریم، ایران میفهمه کارشن. یک با ایرانی ها، اگر ایرانی ها میخواه که ایران را نجات بده، زود که سیستم خود تغییر بتین. اگر بچه پاچامیه، اگر بچه گدامیه،
بیاین بگو بیاین یک ایرانی را بیاین زود که موضوع را خلاص کنین. امر اسرائیل و آمریکا بگوین جور شد خلاص. پسان که آمریکا و اسرائیل رفت پشت کار خود باز نفرتان خپک کنین و موچالشان تمام مردمیات در امر کس که آمده بود این ترسلی بزنین که خودش بگوی که چی کردین سر ما و خپک میکنه. من میگم که چرا قم مردم بسیار دلیر هستن که شجاع هستن که امیره در طور وضعیت حساس میگه که من میرم پاچه میشم. تو چقدر دیوانه هستی. والله اگر تو نیا ایران میشناسی نی سیاست گوره بفهمی بسیار بیادبی ما باشه که تو در این طور وضعیت میخوای که اخوندها این طور ایران را جور کرده تو باز میری اوج پاچه میشی. چقدر دیوانه بودی تو. پس ایران باید زود چنج شود نظامش با ایرانی ها. نشد جنگ خانگی شروع میشه. و من الله توفیق. تشکر.